أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله ثم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برادران عزیز و مهربان، برادر سوال کردن درباره تبریک کردن سال نو و یا درباره تبریک کردن عید کریسمسی که کافرها دارند، مسیحی ها دارند، یا در عموم تمام عیدهایی که کافرها دارند آنها را یک مسلمان تبریک کند، حکمش چی می باشد؟ در این باره شیخ ابن قیم رحمه الله در کتاب احکام اهل ذمه یک سخن زیبای برای ما و شما ذکر میکند. میخواهم جواب این سوال را با سخن ابن قیم رحمه الله از کتاب احکام اهل ذمه‌اش برای شما نقل بکنم. ابن قیم رحمه الله میگوید: و اما تهنئة بشعائر الكفر مختصة به فحرام بالاتفاق. اما میگوید تبریک کردن و تهنیت گفتن کافرها با شعائر خاصی که دارند حرام می باشد با اتفاق مسلمان ها. یعنی که عید سال نوی، عید کریسمس، اینها را تبریک کردن با اتفاق علمای دین، با اتفاق پیشوایان و بزرگان و سلف صالح حرام می باشد. شیخ برای ما و شما همچنین بیان میکند که میگوید مثل ان یهنئهم باعیادهم و صومهم، مثل اینکه یک انسان یک کافر را با عیدهایشان یا با روزهایی که آنها میگیرند با آنها تبریک میکند. میگوید که عیدک عید مبارک علیک، عید مبارک برای تو، یا به مانند همین سخنهایی را که میگوید یک مسلمان را، یک کافر را یک مسلمان تبریک میکند با عید سال نو یا با عید کریسمس. فهذا ان سلم قائله من الكفر، شیخ میگوید که پس اگر هرچند که گوینده، یعنی که یک مسلمان وقتی که یک کافر را تبریک میکند سلم قائله من الكفر، یعنی که کافر نمیشود، فهو من المحرمات، پس این از حرام ها هست، یعنی که تبریک کننده کافر نمی شود، اما از جمله محرمات است که این مسلمان یک کار حرام را تبریک کرده ایستاده است، یک کار حرام را چنگ زده ایستاده است. فهو بمنزلتی، پس ان همین کار به مثل یک انسان است که صلیب را سجده میکند و تبریک میکند، یعنی که یک انسانی که غیر الله را میپرستد اون را تبریک میکنی به مثل ان همین هست، یعنی گناهش میگوید برابر است. بل ذلك اعظم اثما عند الله، بلکه این تبریک کردن گناهش از سجده کردن میگوید در نزد الله تبارک و تعالی بزرگتر میباشد. و اشد مقتا من تهنیت بشرب الخمر و قتل نفسی، حتی گناهش وزمینتر از تبریک کردن انسانی که شراب می نوشد، انسانی که قتل نفس میکند که انسان را تبریک کردن میگوید گناهش کمتر است از اون که انسان عید کریسمس، عید سال نوی کافرها را تبریک بکند، یعنی که همین قدر گناه بزرگ و همین قدر گناه وزمین دارد. پس شیخ ابن قیم رحمه الله میگوید و کثیر ممن لا قدر للدین عنده یقع فی ذلك، و بسیار کسانی که در نزدشان دین قدر ندارد یا دین به اهمیتی در دین میکنند و عزت و شرف و حرمت دین را نمیدانند، پس بسیار آن کسا در این گناه و در این معصیت و در این تبریکات و در این مبارک گفتنی و عید کریسمس و به عید سال نو دوچار میشوند. ولا یدری قبح ما فعل، و بیچاره اون مسلمان نمیداند که این تبریک کردنش چقدر بدی دارد، چقدر بدبختی دارد، چقدر ناکامی دارد، چقدر قباحت دارد، چقدر نجس و زشت میباشد، از این میگوید اون بیچاره خبر ندارد. پس شیخ میگوید فمن هنأ عبدا بمعصیت او بدعت او کفر، پس هر انسانی که یک بنده را تبریک بکند با معصیت و گناه یا با کفر، پس اون انسان روپرو می شود به غضب الله تبارک و تعالی. این بود سخنی ابن قیم رحمه الله.
پس دوستان عزیز متوجه باشید که در این شب و روز ما و شما در این موقع قرار داریم که کار را تبریک میکنیم که از نوشنده خمر را تبریک کردن گناهش بدتر است. انسان را تبریک میکنیم، کار را تبریک میکنیم که از کشتن یک انسانی که قاتل که یک نفس را میکشد تبریک کردنش از گناه این ده کمتر هست و بزرگترین گناه است. و بیچاره مسلمان ها بعضیاشان به خاطر ندانستن در این معصیت و گناه دچار میشوند و بعض دیگرشان از به اهمیتی، از به دقتی، از به عزتی در نزدش، دین که عزت ندارد، اهمیت ندارد، در این گناه و معصیت گرفتار می شود. برادران عزیز و مهربان متوجه باشین در این شب و روز از تبریک کردن و تبریک گفتن کافرها دست بکشین. سال نو را و عید کریسمس را برای کسی تبریک نکنید که گناهش اینقدر بزرگ در نزد الله تبارک و تعالی از گناهی سجده کننده که انسانی که در نزد صلیب سجده میکند که تبریکش میکنی از گناه اون در بدتر میباشد و بزرگتر میباشد و کلانتر میباشد. شیخ ابن عثیمین رحمه الله تعالی در مجموع الفتاوایش این قول ابن قیم را ذکر میکند. در زیر این تعلیقات میگذارد، میگوید که کافرها را تبریک کردن به عیدهایشان با اتفاق مسلمان ها حرام می باشد. در زیر این آیت های را میارد، میگوید که الله سبحانه و تعالی میگوید ان تکفروا فان الله غنی عنکم ولا یرضى لعباده الكفر و ان تشکروا یرضه لكم. الله تبارک و تعالی میگه ان تکفروا، اگر که شما کافر شدید ای مسلمان ها، فان الله غنی عنکم، الله احتیاج به شما ندارد، الله نیاز به شما ندارد. ولا یرضى لعباده الكفر، الله تبارک و تعالی هیچگاه راضی نیست که بنده اش کافر شود. الله تبارک و تعالی هیچگاه برای مسلمان ها، برای موحدها، برای کسانی که ایمان دارد، برای اینها کفر را الله نمیخواهد. و ان تشکروا یرضه لكم، الله تبارک و تعالی میگه اگر که شما الله را شکر کردید الله از شما راضی می شود. همچنین الله تبارک و تعالی باز خبر میدهد الیوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینا. الله میگه که امروز من کامل کردم برای شما ای مسلمان ها دینتان را، و اتممت علیکم نعمتی، و امروز من پره کردم برای شما نعمتم را، و رضیت لکم الاسلام دینا، و برای شما ای مسلمان ها من راضی هستم که دین اسلام را دین خود قرار بدهید. پس برادران موحد، پس برادران مسلمان، دین اسلام را دین خود قرار بدهید. در دین اسلامی که الله از این دین راضی هست تبریک کردن کافر با عیدش جایز نمی باشد. درست نیست که ما کافر را با عیدش تبریک بکنیم. پس شما بر بگردید به اصل دینتان. چطوری که بزرگان دین میگوید ما هیچگاه پیروز نمیشویم تا زمانی که به اصل دینمان بر نگردیم. هر وقت که ما به اصل دینمان برگشتیم پس پیروزی با ماست، پس نصرت با ماست. پس برادران عزیز به اصل دینتان برگردید که در اصل دین ما و شما تبریک کردن کافر با عیدهایش جایز نمی باشد. شیخ ابن عثیمین میگوید و تهنیتون بذلک حرام، تهنیت و تبریک کردن کافرها با عیدهایشان حرام می باشد. سواء كانوا مشارکین لشخص فی العمل ام لا، فرقی ندارد که آن کافر با ما در یک زواد کار میکند، در یک جا کار میکند، در یک کارخانه هم کار کند، برای ما جایز نیست که ما آن را تبریک بکنیم. یا با ما همسایه هم باشد، برای همسایه هامون هم تبریک کردن عید سال نو را جایز و درست نمی باشد. پس برای ما حرام است که ما کافر را تبریک بکنیم. پس این هست اصل دین برادران. به اصل دین برگردید که تبریک کردن سال نو جایز نمی باشد. برادران متوجه باشید این تبریک کردنی کافر حرام هست. حتی کافر را با عیدش تبریک کردن حرام است. اما مسلمان را با این
عید کافرها تبریک بکند چی؟ الله سبحانه و تعالی ما و شما را نجات بدهد. الله تبارک و تعالی ما و شما را از این بدبختی ها و از این بدعت ها و از این به اهمیتی در دین نجات بدهد که به اصل دینمان برگردیم. برادرانم، همچنین جایز نیست که مسلمان را با این عید کریسمس و با این عید سال نو تبریک بکند. جایز و درست نمی باشد. ما دو عید داریم، عید رمضان و عید قربان، و هر هفته عید داریم، عید جمعه. عیدهای ما این می باشد. ما غیر از این، ما مسلمان ها، ما موحد ها، ما پیروان قرآن و سنت، ما پیروان محمد و رسول الله صلی الله علیه و سلم، غیر از این عیدها دیگر عید نداریم. باقی مانده عیدهایی که امروز پیدا شدن، اونها از ما نیستند، اونها از ما موحدین نمی باشد. پس برادران عزیز و مهربان، متوجه باشید و دور باشید از این تبریک کردن عیدهای سال نو و عید کریسمس که بالخصوص در این شب و روز ما و شما در این زمانش یا در این وقت قرار داریم که بسیار مسلمان ها متاسفانه به این بدبختی دچار می شوند. الله سبحانه و تعالی ما و شما را از این نجات بدهد. خلاصه این سخن این هست که با اتفاق مسلمانان، با اتفاق اهل سنت و الجماعت، با اتفاق بزرگان دین، تبریک کردن سال نو و تبریک کردن کریسمس حرام می باشد و گناهش از گناه یک انسانی که یک کس را قتل میکند که تبریکش میکنی، از گناه اون ده بدتر است. یک انسانی که شراب می نوشد تبریکش میکنی، از گناه اون ده بدتر می باشد و گناهش در نزد الله از اون ده بزرگتر است. پس دور باشید از این گناه و معصیت و از این نافرمان برداری و از این بدبختی و از این غضب الله تبارک و تعالی را به سرتون آوردن. دور باشید، غضب الله را به سرتون نآورید برادرانی عزیز و مهربان. بارک الله فیکم و جزاکم الله.